خیلی حواست باشه که به خاطر قیمت مشتری از دست ندی. ببین یکی از سوالات روتین اکثر فروشنده ها و اکثر کسایی که دارن آنلاین میفروشن آفلاین میفروشن فرق نمیکنه، از هر بستری که داره میفروشه سوالش اینه، دو تا سوال میپرسه. سوال اول، به مشتری قیمت چند بدم که نپره و چطور بهش قیمت بدم؟ من تو این ویدیو میخوام اینو پاسخ بدم. اول بگم که این سوال، این که به مشتری چه قیمتی بدم، اگه چند تا چیزو قبلش ندونی سوال غلطیه ها. این سوال خیلی کلیشه‌ای باب شده که آقا چند قیمت بدم؟ یعنی چی چند قیمت بدم؟ اول اینا رو بدون، بعد موضوع چند قیمت بدم برات حل میشه. اولین نکته‌ای که وجود داره اینه که تو باید بشناسی مشتری احتمالیت کیه. کسی که از تو میخره چیه؟ آقاست؟ خانومه؟ شغلش چیه؟ علایقش چیه؟ سلایقش چیه؟ تو چه دهک درآمدیه؟ اینو اول باید بنویسی که ما تو کسب و کار بهش میگیم پرسونا و توی دیجیتال مارکتینگ و تخصصی تر بهش میگیم سگمنت های من. خب اینو چطور باید بنویسم؟ در وهله اول کالاتو در نظر بگیر. فرض کن مثلا من دارم لپتاپ میفروشم. خب می نویسم من لپتاپ میفروشم، من فلان چیز میفروشم. شاید ممکنه من کالایی داشته باشم که اون پرسوناش یا سگمنتش فرق کنه ها، اینا رو هم بنویس. یا مثلا 3 دسته من کالا دارم، لپتاپ میفروشم، تجهیزات جانبی کامپیوتر میفروشم و یه سری چیزای دیگه. میام می نویسم اکثر مشتریان، از تجربه من کمک میگیرم، اکثر مشتریان من آقا هستن یا خانم؟ خب 80% آقا هستن، 20% خانم هستن. چه رنج تحصیلاتی دارن؟ تحصیل کردن، بی‌سوادن، معمولی‌ان، کارمندن، دانشجوان، مهندسن، دکترن، چیان؟ اونم می‌نویسم. من اکثریت رو کار داریم دیگه. ممکنه تو این وضع آدم بی‌سوادم باشه مثلا، ولی اکثر کسایی که دارن از ما لپتاپ می‌خرن مهندسن، کار مهندسی انجام میدن. پس اینم از این. می‌نویسم اکثرا تو چه دسته‌ای قرار می‌گیرن. رنج سنیشون رو می‌نویسم. آقا رنج سنی اکثر خریداران این کالایی که من دارم یا این دسته کالا، مثلا لپتاپی که من دارم، چه رنج سنیه؟ آقا از 20 سالن مثلا تا 35 سال. آدم 10 ساله نمیاد بخره؟ چرا نمیخره؟ اونم باباش واسش میخره. اما اکثریت کیان؟ اون اکثریت رو کار داره. علایق این آدمه چیه؟ این آدمه چیا رو دنبال میکنه؟ مثلا فرض کن نوشتیم مهندسه، رنج 20 تا 35 سال است. خب این آدمه نرم افزارهای حوزه مهندسی هم دنبال میکنه، آموزش‌های حوزه مهندسی، اخبار حوزه مهندسی. چه جاهایی میره نظام مهندسی؟ مثلا نمیدونم جاهایی که پلات چاپ میکنن، جاهایی که کار مثلا فروشه، نمیدونم از این تجهیزاتی که برای مهندسی از خودکاراشون، ماژیکاشون. حالا من یه سال رشتم معماری بود، مثلا یه فروشگاهایی که دارن لوازم تحریری هم ولی خیلی پیشرفته تر، ماژیکای هایلایت میفروشن و نمیدونم خطکش تی میفروشن، مثلا اونجاها میره. اینا رو مینویسیم. چرا؟ بعدن خیلی به دردمون میخوره، باهاش کار داریم. صرفاً پرسونا فقط واسه قیمت نیست. من اگه بدونم این آدمه که مهندسه لپتاپو داره میخره برای کار مهندسی و علاقه به نرم افزارهای مهندسی داره، من میتونم در کنارش بهش نرم افزار مهندسی هم بفروشم. من میتونم یه سری چیزا اصلا بهش هدیه بدم یا براش نصب کنم، بگم ببین هیچکس تو رو درک نکرده، این لپتاپی که اینجا هست مثلا روش اتوکد نصبه، مثلا روش تمام نرم افزاری که میخوای از قبل نصب شده. این خودش یه مزیت رقابتیه دیگه که جلوتر بهش میرسیم، ارزش خلق کردن رو راجبش میگیم که چقدر میتونه از تو از بس قیمت اصلا دور کنه. کاری ندارم. پس ما پرسونامون رو تکمیل میکنیم، اینا رو می‌نویسیم و می‌بینیم چه چیز دیگه مهم از این مشتریه که ما بدونیم. بعضی حوزه‌های کاری یه سری چیزای دیگه هم داره که حالا وابسته به حوزه شما میتونه فرق کنه. مهمترین پارامتری اینو در مد نظر داشته باش. آقا مهمترین پارامتری که وجود داره، من میتونم مشتریامو دسته‌بندی کنم یا کسایی که میان سراغ منو دسته‌بندی کنم و می‌نویسم. حالا من به مادرشو دادم، سن، جنسیت، تحصیلات و نکته مهم قشر درآمدیه. ببین ما 3 دهک درآمدی داریم، 3 شاید گروه درآمدی داریم. گروه 1 تا 3، دهک 1 تا 3، دهک 4 تا 10 و دهک 10 و به بالا. دهک 1 تا 3 کیان؟ کسایی هستند که قشر ضعیف جامعه، قشر کم درآمد جامعه. اینا اوضاع خوبی ندارن. اینا آدمایی هستن که 8شون گرون 9شونه،
خیلی شاید 8شون گرو، خیلی عددهای دیگه شونه. صرفا تو زندگی دارن تلاش میکنن از گرسنگی نمیرن. یعنی الان حال حاضر شاید کارگر شغل معمولی داره و فقط بخور و نمیره. این آدم قیمت براش مهمه اتفاقا. حالا راجبش حرف میزنیم چون داره 1000 تومان در میاره، پس انداز میکنه، پس طبیعتا رو هر 1000 تومانش حساسه. پس این از این می نویسیم که کدوم قشر 1 تا 3 قشر ضعیف جامعه است. اگه مثلا تو مواد غذایی داری کار میکنی، این قشر توه، مواد غذایی اولیه و نیاز اولیه، این قشر توه. اما یه سطح کیفی میاد بالاتر، قشر 4 تا 10، 4 تا 9. اینا آدمایی هستن که دارن کیفیت زندگیشون رو میبرن بالاتر. شاید نتایج و زندگی آنچنان عالی ندارن ولی دنبال اینن که بهتر بشن، اما یه گوشه چشمی هم به قیمت دارن ها. یعنی سر قیمت گوششون تیز میشه. 1 تا 3 رو قیمت حساسن، خیلی حساسن. یعنی اصلا 100 تومن 1000 تومن خیلی حساسیت براشون ایجاد میکنه. شاید اگه بخوان یه لباس بخرن 100 تا مغازه سر میزنن. قشر 4 تا 9 یه خورده این فروکش میکنه، نه که نیست، فروکش میکنه و یه ذره اولویتایی مثل کیفیت، مثل قیمت، مثل الان چی به نفعمه، در آینده مثلا آیا این به نفعم هست یا نه، به اینا هم کوچولو فکر میکنه. دهک 4 تا 5 کمتر، همینطور که میره به 9 میرسه بیشتر. و دهک 10 به بالا قشر مرفه و پولدار جامعه هستن. تو اگر بدونی مشتری احتمالی تو کدوم یک از این دسته هاست، مثلا تو اگه موبایل داری میفروشی، خود دهک 10 به بالا آیفون میخره. پس اگه تو آیفون نمیفروشی، اون دهک تو نیست. اون دهک تو نیست. دهک تو کیاست؟ دهک تو 4 تا 9. قشر متوسط جامعه. آیا دهک 1 تا 3 از این گوشی‌های مثل سامسونگ و شیائومی اینا میخره؟ خیر. دهک 1 تا 3 نوکیا ساده دستشه. دهک 1 تا 3 گوشی ساده دستشه. دهک 1 تا 3 خیلی کیفیت زندگیش پایینه. گرفتی چی میگم؟ پس دهک‌های درآمدی رو می‌نویسی. حالا اینجا بعد از اینکه پرسوناتو تکمیل می‌کنی، یه نکته خیلی مهم میشه. اینه که وقتی بدونی پرسونات دهک درآمدیش تو چه دسته‌ایه، شاید اینجا پی ببری که آقا اصلا این آدمه چالش قیمت نداره. مثلا من دارم کالایی رو ارائه میدم که برای دهک 10 به بالاست. حواسم باشه دهک 10 به بالا قیمت اولویت اول دوم سومش هم نیست، شاید اولویت آخرشه. اول میسنجه کیفیت تو، میسنجه طرز برخورد و احترام و محیط و فلان و بیسار، بعد ازت میخره. شاید 5 ثانیه بحث قیمتی با تو داره که اونم مثلا واسش چالشی نیست. آقا اوکی بشه بره، فقط من حال کردم با این محصول، من حال کردم با این ملکه، من حال کردم با این کالاه. میگیری چی میگم؟ و مهم نیست الان مثلا یه باشگاه بدنسازی شما در نظر بگی، باشگاه بدنسازی پایین شهر مثلا شهریش ماهی 100,000 تومانه، وسط شهر 500,000 تومانه و بالای شهر شاید 2 میلیون 3 میلیون 5 میلیون. هیچ چالشی نداره. دنبال گرفتن کیفیت، دنبال حس خوب، دنبال احترامه. دهک 10 به بالا. اگه کالات اینه که بیا اصلا رو بحث قیمتی با هم یکم اصلا بریم کنار، رو چیزای دیگه با هم صحبت کنیم. اگه 1 تا 3 هستی جنگ قیمت باید کنی. اگه داری کالا ارائه میدی که دهک 1 تا 3 باید تو جنگ قیمت کنی. اینجا هر کسی اومد واسه توضیح داد، گفت نه ببین ما 2 تا اقیانوس داریم، اقیانوس سرخ، اقیانوس آبی، کتابش هم هست. اقیانوس سرخ ببین دیگه معلومه سرخ، خونه، جنگ، اکثر کسب و کارها و بیزینس‌ها و امثالهم دارن با هم میجنگن اونجا. خونریزی. اقیانوس آبی یه جایی مثلا با آرامش‌تری شرکت اونجا هستن، ثروت فراوون، فروش خوبه. تو باید تو اقیانوس آبی باشی. اگه کالات دهک 1 تا 3 باشه نمیتونی باشی، باید تو اقیانوس سرخ بجنگی. به خاطر اینکه مشتری میجنگه برای اینکه اصلا میره تو اقیانوس سرخ خرید میکنه، هیچ وقت نمیاد تو اقیانوس آبی. اقیانوس آبی ویژگیاش چیه؟ اقیانوس آبی اولین ویژگیش اینه که کالاش خیلی کالای ارزونی نیست. طبیعتاً ممکنه کالای ارزون هم توش باشه ولی معمولا کالای ارزون نیست. کالای خاصیه، کالایی که تو نیازهای اولیه نیست. یعنی من اولویت خیلی زیاد بهش ندارم. کالایی که انحصارش دست اینه، تولیدش شاید با اینه، وارداتش شاید با اینه. من در حال حاضر یه بیزینس کوچیک دارم، یه اسمال بیزینسم، نمیتونم مثل اون باشم اگه دهک 1 تا 3 باشم. پس طبیعتا من جنگ قیمت میکنم. اینجا میدونم با این پیش‌فرض که من باید سر قیمت بیشتر صحبت کنم.
بیشتر صحبتم با مشتری، با اونایی که بهشون محصول پخش میکنم، اونایی که عمده ازم میخرن، اینا بحث قیمت تموم شد رفت. اما اگه دهک 4 تا 9 دارم کار میکنم، اینجا یه ذره قیمت فروکش میکنه، یه چیزی دیگه به اسم ارزش میاد بالا. نه اینکه قیمت میاد دیگه بیخیالش میشیم، نه، مثلا اینجا بوده یکم میاد پایینتر، ارزش ازش میره بالاتر. ارزش چیه؟ ببین، اگه رو بحث قیمت همیشه تمرکز کنی، اینو باید بدونی که قیمت تمامی نداره. تو میاری پایین، رقیبت میاره پایین، دوباره تو میاری پایین، رقیبت میاره. یه جنگی که اصلا تموم نمیشه، هیچ موقع تموم نمیشه. پس باید حواست باشه برای مشتری یه چیزی رو ایجاد بکن که قیمت یه کوچولو براش اولویتش بیاد پایینتر. مثال زدم برات، تو لپتاپ داری میفروشی، پرسونات رو استخراج کردی، متوجه شدی پرسونات مهندسا هستن. چطور میتونی برای مهندسا یه ارزش بیشتری خلق کنی که تو رو انتخاب کنن، که اصلا قیمت یادشون بره؟ یکم مثالاش، آقا تمام نرم افزارهای مهندسی رو برات نصب کردم، آقا در کنارش یه پک نرم افزار مهندسی من بهت رایگان میدم، آقا من برچسبای من یک مهندسم، من فلان چاپ کردم پشت لپتاپی که میخری میزنم، حس خوبی بهت میده، آقا من در کنارش یه کتاب مثلا راهنمای کار با کامپیوتر برای مهندسا بهت میدم، آقا من پروژه های آماده مثلا توی دیویدی زدم برات میدم یا تو فلش برات میدم، یا من دادم یه کیفی چاپ شده روش نوشته من یه مهندسم بهت میدم. ببین چه ارزشی داری براش خلق میکنی. این قیمت رو از بین میبره. من تا از اول ویدیو تا الان سعی کردم با تو یه کاری بکنم که تو اولویت قیمتی، این که مشتری حتما دنبال قیمت پایینه رو از ذهنت بیرون کنی. این جمله رو داشته باش، همیشه قیمت پایینتر از تو وجود داره، همیشه. هیچ وقت نخواد تو جنگی باشی که برندش نیستی. همیشه اتفاقا بیا تو جنگی که تو برندش باشی. بیا جایی کار کن، بیا مدلی کار کن که بقیه شاید نمیتونن. اصلا خیلی وقتا این ارزش خلق کردنه میتونه داشتن مکمل اون محصول باشه. مثلا طرف داره نمیدونم هارد میفروشه، هارد لپتاپی میفروشه، این آدمه میخواد بیاد این هارد رو بزنه رو لپتاپش، درسته؟ به یه ابزار دیگه، حالا ما چون فروشگاه لوازم اینا رو داریم، یه ابزار دیگه لازم داره، بهش میگن کدی، باید اون کدی رو داشته باشه. این بخره، بعد بره 10 تا فروشگاه بگرده این کدی رو تو داشته باش. بذار این تو ذهنش باشه که آقا من کامل میتونم از اینجا بخرم. اینم یه ارزش خلق کردنه ها، که آقا تو محصول مکمل اینو داری که دیگه من نباید برم 2 ساعت بگردم ببینم اینو پیدا میکنم یا نه. پس ارزش خلق کردن یه جاهایی از قیمت به شدت مهمتره. تو داری تجهیزات شبکه میفروشی، تو داری مودم میفروشی، مثلا مودم سیم کارتی داری میفروشی، کاری که ما میکنیم. آقا در کنارش من یه سیم کارتی میذارم با 50 گیگ بسته. میگم نمیخواد بری تو بازار بچرخی تازه سیم کارت پیدا کنم بسته براش بزنم، من یه سیم کارت با 50 گیگ بسته هم برات میذارم، بزنه حالش رو ببر. یا من دارم نمیدونم مودمای ثابت برات میفرستم، در کنارش یه تمیز کننده هم برات میذارم، هر وقت این کثیف شد میتونید تمیزش کنید. ارزش خلق کردن خیلی ساده است، اصلا قرار نیست به چیزای پیچیده و عجیب غریب فکر بکنم. آقا برای خلق ارزش چیکار باید کنم؟ نه، به این فکر کن من در کنار این برای اون پرسونام چیکار میتونم بکنم که حالش بهتر شه، حس خوبی داشته باشه. چیکار میتونم بکنم؟ مثلا ما یه دوره داریم به اسم دوره هک رشد. از بچه‌ها این سوال اونجا پرسیدم، یه نفر جواب باحالی داد، گفت اصلا کالام یه چیز دیگه است، ولی من حس میکنم کالام مرتبط با کامپیوتره، ولی حس میکنم یه دونه کاکتوس همراهش براش بفرستم، کاکتوس کوچیک همیشه بذاره کنار لپتاپش، حس خوبی میده. اینا ارزش خلق کردنه. بهش فکر کن. خب حالا بریم سراغ این که آقا من چطور قیمت بدم. الان فهمیدم که چه قیمتی بدم به دهک درآمدیشون بستگی داره، به مدلشون بستگی داره و به همه یه نسخه براشون پیچیده نمیشه که من قیمت پایین بدم یا قیمت بالا بدم. در کنارش سعی میکنم ارزش‌ها رو خلق کنم. اما این نکته از من داشته باش، تو رو خدا قیمت اینجوری پرت نکن جلو مشتریت. حال به هم زنن فروشنده هایی که قیمت رو پرت میکنن جلو مشتری. یعنی چی قیمت رو پرت نکن؟ یعنی که آقا جون یه دفعه نگو 100 تومن. نه،
این اشتباه ترین نوع قیمت دادن. اشتباه ترین نوع قیمت دادن. اصلا قیمت آخر باید شنیده بشه. اول یه سری چیزا باید شنیده بشه و بعد قیمت روش توجیه میشه. بدترین فروشنده اونان که بهش زنگ میزنن سلام وقتتون بخیر باشه، این لپتاپ مثلا مکبوک 2022 چنده؟ 5 میلیون. مرسی، خدا نگهدار. چرا نمیخرن ازم؟ آقا مشکل داره کارت دیگه. مشکل داری. خب چی کار کنم؟ ببین وقتی کسی ازت قیمت میگیره، وقتی کسی بهت زنگ میزنه، یه فروشنده خوب سوالای خوب میپرسه. یه نمونه واسط مثل خودم توضیح بدم بگیری چی میخوام بهت بگم. طرف زنگ میزنه میگه سلام وقتتون بخیر باشه، فروشگاه لوازم اینو. میگم بله. میگه مکبوک 2022 چه قیمته؟ میگم عزیزم برای چه کاری میخوای؟ چه استفاده میخوای ازش بکنی؟ میگه مثلا من دانشجوام، میخوام باهاش کلاس بذارم، هم کارامو باهاش انجام بدم هم کلاس بذارم. من اول براش توضیح میدم، میگم ببین خب اون کلاس کاریه که هیچ، اون کلاس کاریه اون مدلش و فلان و بیسار که خیلی حال میده، امکاناتش هم اینه، یعنی این لپتاپ مثلا 8 گیگ رم داره، انقدر سی پی یو داره، انقدر پردازش داره، تو چه کارهایی میخوای باهاش انجام بدی؟ حالا به جز بحث کلاس. میگه مثلا من کار مهندسی انجام میدم، بعد این نرم افزارا روش نصب میکنم. من میگم خب این نرم افزارا اینقدر مثلا 8 گیگ نه 16 گیگ رم میخواد. این لپتاپی که انتخاب کردی ممکنه مثلا بعد یه سال دلتو بزنه چون کار نده بهت. من پیشنهاد میکنم بیا اینو بخر، یا نه میبینم گزینش درسته میگم همین واسط عالیه، یعنی همینو بگیری، هم کلاس رو میذاری، هم تمام کارهای دانشگاهتو سر کار و غیره رو میتونی انجام بدی. اوکی، من اینجا بهش اطلاعات میدم. میگم ولی حواست باشه ممکنه که مثلا وقتی میبری میاری یه کوچولو مثلا آسیبم ببینه، خط و خشم روش بیفته، حتما گلاس روش بزن. حتما خریدی بگو یه گلاس واسط بذاریم. یعنی مثلا میبرمش تو بعد خرید، هیچ وقت اصلا اینجا قفل خرید ایجاد نمیکنم، قفل قیمت ایجاد نمیکنم. حالا بعدش میگه که آقا هاش توضیح میدم، خیلی مشتاق تر میشه. 4 تا چیزو تو سایت دیده، مشتاق شده، دوست داشته، عکسشو دیده. ولی وقتی من این ویژگی‌ها رو شخصی سازی میکنم واسهش، میگم ببین واسه کار مهندسی این نرم افزار، این فلان، دانشگاه میری اینجوری، سر کار میری اینجوری، خیلی حسش خوب میشه. میگه ها خب حالا قیمتش چنده؟ میگم قیمتش مثلا این تومنه. اینجا قیمتو میگم، هیچ وقت اول قیمتو نمیگم. حالا الان تو فروش کالاست دستمون باز تو قیمت دادن خیلی بسته است، ولی قبلا که من کار بحث پروژه‌های طراحی سایت و دیجیتال مارکتینگ خیلی انجام میدادیم، حتی اینجا هم قیمت نمیدادیم. یعنی اگه میتونی این کارو بکن. اینجا هم من قیمت نمیدادم. اول نیاز مشتری رو میسنجیدم، مثلا میگفت یه سایتی میخوام و اینا، نیازش رو میسنجیدم. بعد از اینکه نیازش رو فهمیدم میگفتم حالا یه چند تا نمونه برات میفرستم تو واتساپ، تو تلگرام، نگاه کن ببین از کدومش خوشت میاد، روش با هم بیشتر صحبت کنیم. حالا قیمتش بابا نگران قیمتش نباش، بذار با هم دیگه اول ببینیم میتونم اون کاری که تو میخوای واسه انجام بدم یا نه. بعد نمونه ها رو میفرستادم، این نمونه های عملی میدید خیلی کیف میکرد. میگفت مثلا اینو خوشم اومد، میگفتم خب باشه من یه فایلم برات میفرستم، طبق این فایل برام تیک بزن که چه امکاناتی میخوای. این تیک میزد، بعد از 3 بار باهاش صحبت کردم بهش قیمت میدادم. باورت میشه من جز دست شرکت‌های طراحی سایت و دیجیتال مارکتینگی بودم بین رفقام که اصلا چالش قیمت هیچ وقت نداشتم. یعنی بچه‌ها همین الانم که مثلا توی این کار نیستم، بچه‌ها میگن بابا تو چجوری از مشتری پول میگرفتی؟ مثلا ما بهش میگیم یه سایت 20 تومن فرار میکنه. حالا جالب میدونی چیه؟ من این یه سایت 20 تومن رو 2 سال پیش میگرفتم. یعنی اونا الان نمیتونن اینو بگیرن، من 2 سال پیش میگرفتم. یعنی اون موقع ببین چه عدد بالایی بوده. ولی من اینجوری باهاش کار میکردم. هیچ وقت اول قیمت نمیدادم. هیچ وقت اول قیمت نده. هیچ وقت جنگ قیمت و اولویتت نذار. هیچ وقت. حالا یه سری استراتژی ها میگن مثلا اگر قیمتتو بیاری به جای 50,000 تومان بکنی 49 و مثلا 700 تومان، آخر عدد قیمتتو به 7 یا 9 ختمش کنی، رو ذهن مشتری تاثیر میذاره. آره منم قبول دارم این 1-2 تا نکته هم میتونی رعایت کنی. مثلا وقتی که قیمت محصولت
100,000 تومنه، اگه تو بیاریش بذاریش 99,000 تومن، طرف حس پایین تر از 100,000 تومن بهش دست میده. نه بالا، بذاریش 101,000 تومن، حس بالای 100 تومن بهش دست میده، یه مقاومتی داره. پس یه کوچولو میشکنیش، مثلا میذاری نمیدونم 49,700 تومن، 49,900 تومن. اینا هم تاثیر داره، اما این تاثیر خیلی کمه که اکثر آدما میان میگن نه اگر این یه رازه که اگر تو به 7 یا 9 ختم بکنی مشتری ذهنش فلان. نه بابا عزیزم، مشتری یه وقتایی به شما زنگ میزنه، شاید برات پیش اومده باشه، بهت میگه آقای احمدی فلانی داره از تو ارزون تر میده. بعد تو ذهنت میپرسی از خودت، میگه خب اگر فلانی داره ارزون تر میده چرا این به من زنگ زده؟ چرا این الان به من زنگ زده میگه فلانی ارزون تر از تو میده؟ خب بره از همون بخره. شاید خیلی از فروشنده هم دیده باشی، میگه خب برو از همون بخر، میگه باشه خداحافظ، قطع میکنه. داستان چیه؟ مشتری زنگ زده ببینه آیا تو چیزی بیشتر از اون ارائه میدی یا نه. چند وقت پیش یه پستی توی اینستاگرام داشتم میدیدم، اصلا متاسف شدم، اصلا دیگه دوست ندارم توی اینستاگرام محتواهای تخصصی بذارم، همش یا برای یوتیوب یا تو سایت درس کنیم. طرف یه پست گذاشته بود، گفته بود مشتری اگه بهتون زنگ زد گفت که تو تراب یکی داره ارزون تر از شما میده، برگرد بهش بگو که اون اصلا معلوم نیست جنس خوب برات بفرسته، اون اصلا چی، یه دونه اسم ازش هست. آخه مرد حسابی، آخه خانم حسابی، یعنی چی؟ تو اگه بخوای بری تو، معلومه که تو خودت اصلا کالا نمیفروشی. تو اگه تا حالا یه دونه کالا تو توراب فروخته باشی، میدونی توراب بالا پایینت میکنه. باید این نمادو گرفته باشی، نمیدونم خیلی مدارک رو بهشون بدی، کوچکترین تخلفی بکنی دسترسی رو ازت میگیرن، جریمت میکنن، ارجاع میدن به مقام قضایی. مگه به همین سادگیه؟ بلد نیستی. چون اکثر مدرس هایی که دارن حوزه فروش رو درس میدن خودشون یه دونه کالا نفروختن، خودشون از این که دارن این آموزش رو میفروشن دارن کسب درآمد میکنن. من بیزنس لوازم نو رو دارم، یعنی خودم هر روز با فروش کالا در ارتباطم. سالها قبل از اینم کف بازار بودم، سالها کف بازار بودم و از مغازه‌داری بگیر دست فروشی و خیلی کارهای دیگه کردم. معتقدم شاید مهارتی که همیشه باید دنبالش کنم فروشندگیه، چون منو به ثروت، به درآمد، به همه چی میرسونه. سعادت این دنیا و آخرت رو به من میده. وقتی یه نفر بهت زنگ میزنه میگه آقا فلانی داره از تو ارزون تر میده، اونجا جاییه که تو باید یه ارزش برای آدم خلق کنی. آدم زنگ زده ببینه تو ارزشی داری فراتر از قیمت یا نه. اگه اونجا بهش بگه خب برو از همون بخر، خدا نگهدار. میگیری چی میگم؟ داستان اینجاست که خلق ارزش از پایین آوردن قیمت به شدت مهمتره. به عنوان نکته آخر بهت بگم، کسانی که قیمتشون رو میارن پایین در طولانی مدت سودشون کمتره، در طولانی مدت بهره‌وری کسب و کارشون کمتره و در طولانی مدت مجبورن جمع بکنن که ما بهشون میگیم زیرفروش. یه زیرفروش مثال بزن که از مفت دادن جنسش به ثروت رسیده باشه، آدم موفقی شده باشه، ترکونده باشه. نمیتونی مثال بزنی چون زیرفروش‌ها ورشکست میشن، موفق نمیشن. زیرفروش‌ها ورشکست میشن. زیرفروش نباش، محصولتو خوب بخر. یعنی خیلی وقتا این مثالی که فکر کنم اصفهانی‌ها میگن که سود تو خریده نه فروش. یعنی تأمین مناسبی داشته باش، نری یه دفعه تأمین خیلی بالایی داشته باشی بعد سودم روش بگیری. خب قیمت میگیم مهم نیست، ولی نه دیگه تو یه جنس 100 تومانی رو بده 1,000,000، در اون صورت مهمه. ولی نه، مثلا یه جنس 100,000 تومانیه، تو 150,000 میدی، اون 100 میده، تو این رنجا 200 تومان داره میچرخه، اینجا خلق ارزش جواب میده. پس یک، تامین تو قوی تر کن، راجبش بیشتر توی ویدیوهای بعدی حتما صحبت میکنیم. و در کنار این قیمت و سودت هم داشته باش، یعنی سودت هم بگیر. چون مشتری ها چند دستن، یه دسته از مشتری ها مفت بخرن. ببخشید دنبال مشتری مفت بخر نباش، چون مشتری مفت بخر زمانی که رقیب تو 1000 تومان ارزون تر بده هیچ ارقی به تو نداره، میره سراغ اون، راحت میره سراغ اون. پس دنبال مشتری باش که به تو عادت بکنه. میدونستی فروشی عادت میشه، خریدی عادت میشه.
دیگه آدمه نمیره تو تورو و گوگل و فلان و دیوار و اینا سرچ کنه یه نفر رو پیدا کنه. با تو آشنا شده، میدونه تو اینو میفروشی. حتی من نمونه هایی تو لوازم اینو دارم خیلی جالبه. مثلا ما قیمت محصول الکی بردیم بالا چون یه دونه ازش تو انبار داشتیم. الکی بردیم بالا نخرم، اون یه دونه بمونه، ناموجودش نکنیم. مشتری که همیشه از ما خرید میکرده اون اومده مثلا به 1,000,000 تومان بالاتر از قیمت بازار از ما خریده. بعد ما بهش زنگ زدیم گفتیم آقا مگه نمیدونی قیمت این چنده؟ گفت نه من مشتری شمام دیگه. اینو میخواستم اومدم تو سایتتون خرید کردم. یعنی مشتری به شما عادت میکنه. بعد دیگه بعد چند وقت اصلا قیمت براش مهم نیست. اصلا یعنی اختلاف اصلا براش مهم نیست. جای دیگه میره میبینه ارزون تر میگه مهم نیست، من با احمدی حال میکنم. احمدی راحت سریع برام میفرسته. بعد قبلا هم ازش خرید کردم، اعتماد کردم، دیگه لازم نیست برم یه نفر دیگه انتخاب کنم، به اونم بخوام اعتماد کنم، به اونم دوباره بخوام این مسیر رو شروع کنم. با احمدی کار میکنم. حالا فعلا باهاش پیش میریم، اگه مشکل چیزی پیش اومد میرم سراغ یه نفر دیگه. این تو ذهن مشتریه. پس نکاتی که تو این ویدیو بهت گفتم و حتما دقت کن و رعایتشون کن. تو ویدیوهای بعدی خیلی مفصل‌تر ما راجع به بحث فروش آنلاین و دیجیتال مارکتینگ با هم دیگه صحبت میکنیم. خیلی خوشحال میشم که چنل منو حتما سابسکرایب کنید که از ویدیوهای جدیدی که میذارم مطلع بشید. ویدیوهای جدید من برای کسایی که چنل منو تو یوتیوب سابسکرایب میکنن سریعا ارسال میشه و میتونید ببینید و نکات رو زودتر از بقیه توی بیزنساتون اجرا بکنید. براتون آرزوی موفقیت میکنم. پرفروش باشید.